با سلام و درود دیگر و شما دوستان عزیز. داستان دره ها را از دره آجر به طرف دره کلان، بالای آجر به طرف ولسوالی یکاولنگ که مشهور به دره کلان و دره 72 کتل هست ادامه میدیم. اصل قضیه این بود که در سالهای 2015 تا 2016 من در سفر هوایی که از اروپا داشتم چندین تصویر جالب در طول زمستان از این دره کلان گرفتم و طور که شما میبینید این دره کنتراست خیلی جالبی با کوههای برفی داشت و فرو رفتگی ها و ریزش کوه ها به خوبی در این مسیر مشخص بود. از اونجا تا آجر و داب مخزرین و کمر تا دره شکاری، این دره از همون زمان برای من بسیار جالب توجه بود و از آن بعد همواره در تلاش بودم که یک برنامه برای بازدید از این دره داشته باشم. بالاخره در سال 2017 یعنی در 2 نوامبر 2017 یا 11 اکرب 1396 موفق شدم که یک برنامه یک هفتگی را برای بازدید از این منطقه شروع کنم و همراه 5-6 نفر از دوستای ما و برای از این کار ما 1-2 نفر راهنمای محلی از دره کهمرد هم تدارک دیدیم و سفر ما در واقع همراه بود با راهنمایی از این 2 نفر محلی که یکش از پایین دره کهمرد و دانشجوی ما بود و یکی دیگر یک چوپان محلی از قسمت بالا از دره آجر بود که ما را برای رسیدن از آجر تا بند امیر راهنمایی بکند. به هر حال این مسیر آجر تا بند امیر با اینکه نظر فاصله خیلی زیاد نیست، حدود 100-150 کیلومتر، ولی بسیار یک دره کلان خشک به آب و علف است که عبور و مرور از اون دره رسیدن از آجر به بند امیر و برعکس بدون راهنمایی محلی ممکن نبود و این بود که ما پاییز نزدیک زمستان وقتی که در اقرب در بامیان کوه بابا برف باریده بود و شبها هوا به زیر صفر رفت، ما این برنامه را تدارک دیدیم برای از اینکه در تابستان این منطقه واقعا دره مرگ است و خاطر کمبود آب و گرمی زیاد کشنده است. ما برنامه را در پاییز گرفتیم. این بود که ما برنامه خود برای 1 هفته از دره آجر تا به بند امیر برنامه ریزی کردیم. بسیار خوب. ما در یک روز پاییزی از چاشت بعد از ظهر از بامیان حرکت کردیم، از طریق کتل اقربات و سیغان آمدیم و از سیغان و از طریق کتل دندان شکن وارد کهمرد شدیم که نزدیک شام وارد دره کهمرد شدیم که شما تصاویری از کتل دندان شکن را میبینید. بعد از او وارد دره اصلی آجر شدیم و شب را در دره آجر آخرین قریه به نام دهقان قلعه در آنجا گذراندیم و اونجا از مردم محلی که بسیار مردم نجیب و شریفی بودن و ما را مهمان کردن راهنمایی خواستیم که اونها کسی به نام کاکا نبی را که چوپان و آدم با تجربه این بود برای ما معرفی کردن و ما صبح روز بعد دور از دهقان قلعه و طرف بالا حرکت خود را شروع کردیم و برای اولین بار بود که وارد تنگه آجر، چشمه آجر، آبشار آجر و زیبایی های دره آجر می شدیم و 1 ساعت و بیشتری در این تنگی ما با عجایب این دره گذراندیم. در آخر دره که چشمه 40 تن است دیدیم که کاکا نبی چای جوشای خود را پر آب کرد و بار مرکب کرد به طرف بالا. برای ما یک کم تعجب آمیز بود که قضیه چیست، ولی یک کمی بالاتر که رفتیم از آب خبری نیست. آب کاملا از بین رفت و به یک جای هموار رسیدیم که البته پر از درخت ارچه بود که منطقه حفاظت شده زمان شکارگاه ظاهرشاه بوده. در آنجا ما حدود ساعت 9 تا 10 و نیم اتراق کردیم، چای درست کردیم و به اصطلاح صبحانه و چاشت را نان ظهر را همونجا نوش جان کردیم و بعد به طرف بالا و راه خودمان ادامه
اولین مسیر جالب بعدی ابتدای دره به نام دره سرخک است که از طرف دست راست یک دره کاملا سرخ رنگ که ادامه همون لایه‌های سرخ داب مخزرین است. این دره یک که کاملا تا مرز سمنگان کشیده شده. آب بسیار کمی از این دره جاری بود به طرف پایین که ما رفتیم و از اونجا عکس گرفتیم و یادگاری و برگشتیم به دره اصلی. و جالبه که یه آبریزه و رسوبات این دره سرخک که به طرف پایین می آید دره اصلی را مسیرش را منحرف کرده و از این به بعد آب به طرف غرب به طرف یکاولنگ جاری بود و پایین دره سرخک هم یک منطقه همواری بود که نشان میداد قبلا زمین زراعتی بوده، ولی الان این آبی که از دره سرخک میاد بسیار آبی کمی بود و خشک شده بود و زمین ها کاملا بایر و خشک بود. کمی بالاتر از این منطقه که رفتیم کاملا به دره کلان وارد شدیم که خشک بود. واقعا دیگه هم گرم بود، در او پاییز دمایش نزدیک 30 درجه بود و هیچ جنبنده هیچ موجود زنده در اونجا نبود و علف ها و سبزی هایی که در بهار و زمستان هم رویده بود کاملا خشک شده بود و ما راه خود را به طرف بالا ادامه دادیم. کم کم لباس ها را در می آوردیم و کم کم دره عجایب و شگفته های خود به ما نشان میداد که پر از سوراخ و شکاف و نشانه آبشارهای قدیمی، آبریزگاه و به اصطلاح سوراخ‌های مختلفی که نام‌های محلی داره به نام قدوق و کنیگه و مسائل دیگه. اینا رو ما متوجه بودیم. در آخرین مرحله یک جایی ما یک پرنده دیدیم که اونجا افتاده بود و مرده بود. شما تصویرش اینجا خواهید دید و این ما رو وحشت زده کرد که آیا این از خشکی از بیابی مرده است و یا این که اینجا تفنگچی ها و شکارچی ها هست که ایره شکار کرده. به هر حال از این که گذشتیم ما تا شب حدود 10 کیلومتر راه رفتیم تا به یک جایی به نام منطقه به نام آب نیک رسیدیم. به یک تنگی بسیار تنگ به یک جایی به یک محل گودالی به نام آب نیک رسیدیم که در واقع آبچکان هست و این آبچکان در اصل در گذشته آبشار بوده است که از طرف آبی از بالا از دره معلق از طرف دره سور و اینجا میریخته، ولی اکنون آبشار کاملا خشک شده. فقط آب از بالا به پایین از شکاف ها بسیار کم زا میکنه یا به اصطلاح میچکید و در پایین از او یک گودال ایجاد شده بود که اندازه یک نورک، آب چندان تمیزی هم نبود، که محلی بود که چوپان ها و مردم های محلی برای یافتن آب چه برای خودشون و همچنین آب دادن مال، حیوانات، گوسفندها و بزهایشان به اینجا از کوههای بالا به اینجا فرود می‌آمده. ولی آن روز آن شب ما هیچ کسی را در اون محل ندیدیم و اتراق کردیم و دوباره بساط چای و خیمگاه را برافراشتیم و دومین شب را در دره آجر و در دره کلان گذراند. تصاویر بیشتری را شما از این مسیر و مسیری که در روزهای آینده ما با شگفتی‌های بیشتری خواهیم پیمود میبینید و شما را دعوت میکنیم که ضمن حمایت از ما ادامه این ماجرا را در ویدیوهای بعدی ببینید.